دوستای عزیزم سلام، به کانال شین تریپ خوش اومدین. من شادی هستم و خوشحالم که تو این کانال همراهم هستین. اگه هنوز عضو کانالم نشدین حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنین و زنگوله رو هم فعال کنین که ویدیوهای جدیدم رو از دست ندین. همراه من باشین تا با هم یه تجربه جدید از این محله رنگارنگ داشته باشیم. تو این ویدیو میخوایم یه سفر جالب به محله دولت‌آباد تهران داشته باشیم. محله‌ای که بیشتر مردمش اصالتاً عرب هستن و فرهنگ و آداب و رسومشون خیلی رنگ و بوی عربی داره. اینجا بیشتر مردم به زبون عربی صحبت میکنن و بیشتر تابلو هم به زبون عربی نوشته شده. اگه شما هم مثل من عاشق غذای عربی هستین باید بگم که اینجا بهشت غذای خوشمزه است، از کبابای معروف عربی گرفته تا خوراکهای دیگه مثل فلافل عربی و حمص. مطمئنم که بعد دیدن این ویدیو شما هم عاشق این محل و طعم‌های عربی اون میشین. Wie ist das Kilo Chicken? Das Kilo etwa Kilo Tomaten. اینم پسته است، درسته؟ یکم مزید می‌ذاری. عشتيده حبيب قلبي نه مال عراق احوازی همون چیز صدام بیرونش کرده چون اصلیات ایرانی دارن نه چون اصلیات ایرانی دارن تو باید از عراق خارج کنن بعد صدام رفتن دیگه نسبت به کارهای ترک خیلی کم شیرینه. اینا دیگه شیر روش ریخته شده، تمام شده. بله.
برادر تو تا مشکی شیشه زحمت عجيب. معلش شوف شغال ماما في